کتاب داستان‌های سیاه، اثر نیما شهسواری، حکم. پسر بچه‌ای بود میان کوچه‌ها، به بازی و شادی دور از خدا. دو تن دوست داشت تو مثال خودش، که هم سن و هم سال و بازی چش. یکی گفت که سنش همان 8 سال و شاید کمی بیش و کمتر خیال. مثال چه بسیار کودک به حال، چه داند به جز بازی و دشت و بال. دو تن مرد بودا دو یزدان خدا، یکی خضر و موسی بگو اولیا. خدا بود و حکمت همان خضر پیر، اسارت بگو تو خدایان میر. یکی گفت نگنجد به سر عام خاص، تو خاص خدایی توی التماس. چه گویم قلم شرم دارد زروج، از این جانیان و خدایان و گوی. دو تن قاتلاری به موسی به خضر، ولی اولیا و نبی است و کبر. خداوند جبرو بخوان اختیار، که شاهنشه الله این روزگار. گرفت آن نفر بچه را از میان، زمین افکنید و ولی امر خان. به تیغی برون و سر از تن جدا، ببین اشک و عجز و ببین خون خدا. پسر بچه زیر دو پای تو خضر، ببر سرز طفلان خداوند کبر. بگویم برایت از آن لحظه جا، سر از تن جدا زیر پای خدا. از آن اشک و چشم و از آن التماس، از آن عجز و ناله زهر عام و خاص. از آن لحظه تیغ و بگردن زرنج، بزن تیغ بر دست خود شاه گنج. به چشت همه دردات و شاه سخن، چشیدن به حیوان و خونین بدن. خدایی که جایی به قربان جان، به زیر افکنید قوچ و حیوان و زان. چه سخت سخن گفتن آری به او، که انسان شده والد از جبر گو. سرودن چه سخت از کرداران، از انسان و الله و یزدان و خان. بگویم دگر بار از آن ظلم و درد، از الله و خضر و خداوند مرگ. سرستن بریدن تو دانی چه جم، از آن طفل و کودک از آن سن کم. بشین و بیندیش تو هر روز و شب، به ظلم و جنایت بریدن به رب. پسر بچه مرد و سر از تن جدا، عدالت خدا بود و رحمان خدا. پسر مرد دنیا و برزخ عذاب، که جرمش چه بود خلق الله ناب. پسر بود و دنیای فکری سرش، که دور از تو آغوش جان مادرش. قیامت به پا شد در آن روزگار، که عیسی و مهدی بود کارزار. سخن ناشد از آن چنان روزگار، از آن ننگ و کشتار و آن یادگار. به سوی خدا رو کنیم عدل و داد، قضاوت خدا آتش و هور باد. یکی سوی آتش یکی با کنیز، یکی چرک و آتش خورد جانگوریز. و نوبت رسید بر همین طفل که، به سوی قضاوت خداوند شه. به گفتو سلام و درودی خدا، سناگو بدارد هزاران خدا. به گفتا خدا سر بریدی چرا، به اسمت نبودم به درگاه آه. خدا بود و خشمی نگاهی به او، بزن سجدهی خلق کهتر زمو. به کرنش و سجده به تعظیم شاه، سؤالم تو پاسخ تو ای پادشاه. خداوند به اکراه به گفتا چنین، تو آینده کافر شدی جان به دین. پسر بچه او گفت چنین بر خدا، که این جبر و کشتن هزاری زما. و دانی تو از هر سرشتان نوشت، تو قادر بصیری نگاران سرشت. خداوند و بادی به قبقب بگو، همین است گفتی همین لانه رو. پسر بچه گفت پس خدایان چرا، نکشی تو آن ظالمان را خدا. یکی بود تجاوزگراری به تن، به تنهای کودک به جانها بزن. یکی قاتل و آن نفر مرد پیر، شکنجه بداد و همه مرگ و میر. خداوند نگاهی برو با غضب، که تو کیستی من برابر به شک.
چه فهمی تو از حکمت آری خدا، طریقت نشان دادی انسان خفا. پسر روی بر آن بشر پیر کرد، به گفتا چنین ناله شبگیر کرد، که انجام این فعل با اذن توست، همان جبر و اینها همه فکر توست. خدا گفت نفهمی تو بر اختیار، ز جبر و به حکمت ز یزدان زار. تو شاهی و سالار توی آن حکیم، تو پاسخ بدار و تو سالار دین. چرا من نباشد ز خود اختیار، تو دانسته ای از من از روزگار. تو من را ببخشا تو صاحب نفس، اگر من نبودم به دنیا قفس. که من خلق گشتم در آن روزگار، به اذن تو الله تو پروردگار. تو دانستی از من ز عصیان من، که با جبر و نفی و همه فعل و تن. تو کشتی بریدی سرم را خدا، به برزخ نهادی جهنم به پا. تو خالق ز من بودی و خلق بود، چه بازی چه دستان خداوند خود. خداوند لبخند دار و نگاهی به او، حقارت خدا باشد و فخر در آرزو. شنیدن سخنهای آن بچه را، چه بسیار دل بچه ها و فرا. یکی گوید از رنج آن سالیان، شکنج اسارت از آن والدان. به دستان سرخیش آن کودکان، بباید برید سران سوی خان. چه گوید از آن غم، از آن انتحار، از آن بمب و آتش، از آن اشتهار. اسارت بگیرد همین کافران، خداوند پرخشم و فریاد آن. بگیران نفر طفل و مقتول خس، که آشوب و شور و به کفرش به ذکر. برایش به پا بدتر از بدتران، جهنم برابر خداوند خان. نمانده نمانده به جان اقتدار، که ظلم و جنایت بران افتخار. به پاخیز و بشکن تو انسان خدا، به نام رهایی و طغیان بمار.